تو این ویدیو با هم میریم یکی از محله‌های جنوب شهر تهران، تو محله که کمتر خانه میپاشه میذاره، با هم میبینیم حس و حالش رو، این کثیفی و شلوغی و همین ویدیو که در هم برهم رو ببینیم، محله رو ببینیم، یه جاهای خاصی هم داره. با من همراه باشید بریم ببینیم چه خبره. درود و فراوان خدمت شما عزیزان دل. آوردمتون یکی از قدیمی ترین محله‌ها، میدون گمرود تا میدون رازی کنونی. ببینید که چقدر شلوغه. حالا با هم در ادامه میریم ببینیم چه خبره تو این میدون. واقعا یه چیزی رو تغییر نکرده، بافت کراکثیفشه. باید برم که میره سمت پارک رازی، همون شهر نو. تو این ویدیو خیلی چیزای قدیمی میبینیم، صدای بو، کرکسیوی، آلودگی، همه چیز. الان بریم این داخل این قسمت دو صفحه و موتور و اینجور چیزا. دیدن هرچی که اینجا گم میشه بهتر بهتون بگم، هرچی که بعضی وسایل گم میشه میتونید اینجا پیدا کنید. اصلا قدیم اینجوری بود دیگه، حالا الانشو نمیدونم. ببینید چه بافته دیگه، اکثر موتور سازی ها، دو صفحه سازی ها همه اینجاست. قیمت موتور رو دوچرخه هم که نگم براتون. چه خبره واقعا؟ یه بافتای قدیمی، یه چیزایی که داره اینه که یه خواستی میده این محله. در دید من ها شاید همیتون نباشه این قسمت خیابون جواهریان، نمیدونم دقیقا اسم قدیمش چی بوده، ولی خب هلال همه که شیر و خورشید بود. حالا در ادامه حتما میریم جواهریان. بوس موتور رو دوچرخه است، یعنی هر کسی که موتور رو دوچرخه حالا یا بخواد درست کنه بخره اینا، یا این سمت ببینید چه خبره. چه بازار داغی داره موتور سیکلت. حتی دقیقا قسمتش میتونید ببینید که چقدر موتوری ها همه این حتی جنس این خیابون ها همه مردون هست. مرد چیزی نمیبینید اینجا و بافتش هم واقعا تو تقاضایی داره دیگه. حتی خانومی هم واقعا به کار خاصی نداره بخواد تشریف بیاره ببینه چه خبره. حالا ممکنه قسمت دو چرخ ها باشن دو چرخ فروشی، ولی واسه این قسمت هایی که مربوط به خود میدون و دور میدون و لباس هاست به هیچ عنوان. پس واقعا هم دل و جرات میخواد اینجا اومدن. حالا کاری ندارم جدا از هر چیزی، حالا ما خودمون که بچه جنوب شهر بودیم و بزرگ شدیم، حالا یه افتخار کنیم. نه شوخی میکنم، هر جای تهران هر قسمتی شما بزرگ شده باشید عالیه، هیچ فرقی نمیکنه. ولی واقعا بعضی محله خب خطراتش بیشتره، خود میتونید احساس کنید از خود داخل ویدیو. حالا اینجا خود میدونه، حالا گفتن نزدیک شکل شمایل شده، قبل فصل بهار گلکاری هم شده. هر طرف داره میچرخه برای خودش دیگه. جام اول خیابون مولوی علو سمت هم الان بعد میریم اون سمت میشه خیابون هلال احمد یا همون شیر و خورشید سابه. جام مولویه هم مولوی خب زیاد دیده گرفتم، ولی چه که انتهاشو بهتون نشون نده بودن. به دقیقا انتهای خیابون مولویه. واقعا اینجا کاسبیشون در جریان هم. همه موتور کم نیستا سطح تهران، ما کلی موتور سوار داریم و همین خاطر این یکی از اصلی ترین بورسای موتور سازی موتور سازی و لوازم جانبیش اینجا. و حتی هر چیزی هم گفتم بدون گم میشه اینجا پیدا میشه. ما هم بریم به قسمت دیگر هم بهتون نشون بدم اینجا هم که خود خیابون مولویه. این دوربین هم که دوربین های طرفه دیگه، بهتون همچه توجیه دادم. حالا بازم حتما اگه دوست داشته باشم بازم توضیح میدم. زندگی اینجا یه شکل دیگه است. این مناطق همه سخت تلاش میکنن، همه میدونن که به جایی برسن. حداقل نه من مطمئنم، هر جوری که شده کارو انجام میدن. نمیدونم شما دقت کردید هیچ خانومی من اینجا ندیدم، شاید تک و توک قدم بزنه اینجا، من که کسی رو ندیدم.
حالا ممکنه باشه، حالا من چشمم نخورده باشه. با هم برگردیم داریم سمت دازدان میگرده راه ها. یادش بخیر چقدر میمدیم که به درخت توت توت میخوردیم. حالا این چیزی به ریخته باد داره میزنه میریزه رو زمین و یه حسه حال قدیمی برای من زنده شد. بکنم برای شما چیزیه باسته قدیمی اطراف خبر از خدمت اینجا میده دیگه. الان یه چیزی واسه اونایی که حالا قیمت موتورا رو حالا یه زمانی تو ایران میدونستن، الان این پره هوندای قدیمی بود سیدیا یا هوندا، الان معمول ایرانی شده 60 میلیون. یه موتور بذار تو یه عکس موتور دقیقا همین موتوری که دوباره همین موتور 60 میلیون صفر شد. حالا دیگه بقیه رو حساب بکنید دیگه چقدر به تناسب رفته بالاتر. خب اینجا میره به سمت راهن، اکثرا اینجا راستهاش لباس و کفش و اینجا چیزا میفوشن و برای بورس این مدلیه دیگر دور تا دور میدون ها یه قد کنید در آینده میبینید که دقیقا همین شکلیه. اون بافته قدیمی دو طبقه ای که الان اجازه ساخت ندارن. اینجا جزء محله‌هایی که از همون قدیم به همین شکل بودن تا اونجا که یادم میاد این چیزا رو اینجا دیدم. یعنی حالا شاید یه ذره مغازه ها مدرن تر شده باشه بعضی هاشون حتی، ولی همشون هم نه. اینجا چی داره؟ این فوشه حلیم و فوشه قدر هم دستگاه داره احتمالا خیلی معروفه حتی تو این ساعت هم بازه و مشتری داره. مورد سفری شانس رو من مورد سفری که میستر نوریه تو من این کیلی 97 رو من اینجا رسانی پرسی 26 کیلوی 85 هشتاد اینجور 20 رو من قیمت رو شده پانیدم پرسی پنیمی که من هر جا میخورم به 560 هزار تومن اینجا با پاچ 532 رو من که گفت مفته. مرغ بریانی 144 تومن چیترین که همه شو یک بود واقعا اینجا محدود 59 تومن حتی اینه که الان تو ایران هم این رو بزنیم خورده پراشو نیسته من که ریختم واقعا ارزون بود. بیشتر عجب غریب میبینی دیگه حالا تو پانی همین گرونی که همه جا هست را هرجونه یه هوای ابری که میخواد طغیان کنه ها قشنگ ابرا خاکستری خاکستری یعنی یه بارون یا یعنی یه بادی هم داره میبزه شل میکنه ول میکنه. من کنار خیابون که راه میرم هزار بار موتوری ها باید میشنم اقلا میگه موتور اشتباه منه ها، ولی خب من تو پیاده رو نفسم دیگه داره میگیره چون واقعا بعضیاش خیلی تنگه. اینم که میدون گمرک خودمونه. از هر زاویه ای آوردم اتون ببینیم. خیلی جالبه من اینجا همه چیز توقع دارم یه بافت خیلی قدیمی که هر چیزی توش امکان داره باشه. محله‌ای که الان سمت شهر نو حالا یه زمانی الان خیلیاتون یادتونه که شهر نو بوده و الان شده دوستان رازی یه مدتی هم خودمون پارک کلی داستان بوده هنوز هم فکر کنم باشه حالا باز در ادامه احتمالا این داره شب بشه برسیم داخلش ببینیم چه خبره. باز داریم میرسیم به خود میدون
پر از این گاراژ های قدیمیه، محل های فرسوده که حالا عوض شده. یه داره بهتون نشون میدم، با من حتما همراه باشید. من شاید این ویدیو قسم بوده که محله رو بهتون نشون بدم. اینجا رو میدیم بس چه آوردن دیگه که باقصه قدیمیه. این قسمت یه تخریب شد، حالا ببین چه گلبرداری شده بسید، نمیدونم چه کاری. شما من بگید واقعا به نظر شما این گلبرداری برای چه چیزیه، چی دارن اینجا میزنن؟ اینجا هم یه تعداد مغازه حلال گوشت و اینا هست، همیشه هم ارزونه. قزل حالا شده 127 تومن، واقعا نسبتا ارزونه. توی این محله ها خب بالاخره همه چیز ارزونه تر پیدا میشه. گوشت و گوسفندی تازه‌ش هم زده 325 تومن، با تازه حالا دولتیش هم زده حتی با سخونش 200 تومن. گفتم یارمتون سمت میدون قزوین، اینجا هم دروازه قزوین قدیمه دیگه، اینم داخل خیابون قزوینه. حالا در ادامه یک کوچولو ببینیم داخلشو، بعدش میریم سمت بوستان رازی. اینجا یکی از دروازه غربی تهران در گذشته بوده و پایینم که بهتون گفتم محله شهر نو، کلی بوس پیچ و مهره و ماشینات سنگین و ابزارها و کلی چیزا این ناحیه هستش. یعنی اکثرا خیابون قزوین همه کسایی که قدیمیان میدونن که بورس چیاره. این نگاهی هم بندازیم به خود میدون قزوین، میبینید حالا میدون قزوین چقدر تغییر کرده یا نه. ولی چیزی که حالا دروازه رو به یاد بود گذاشتن دیگه، وگرنه دروازه ها به این شکل نبوده. گفتم بهتون این سمت هم بیمارستان فارابی مخصوص چشمه، میشه گفت یکی بهترین است. هم که خیابون کارگره، همون کارگر جنوبی، همون 30 متری دیگه مستقیم میره میخوره به میدون انقلاب. دور تا دور این برم که میبینیم دیگه چه خبره. همین خیابون قزوین امتدادشو بدیم بریم به سمت حالا همین مخادم روبرو، میره میخوره خیابون ولیعصر همون پهلوی سابق. واقعا همه چی تغییر کرده. بعد یه چیزی بهتون بگم، یادم رفت بهتون بگم، الان یهو چشم خورد، تنها میدونیه که میتونی دورش نچرخی از سمت کارگرمی‌ها یه لاین گذاشتن. قدیم اینجوری نبود، بدون اینکه این حالت باشه مردم به صورت پیش‌فرض هم ایتگر میرفتن. شاید الان یه سال این جدول این وسط گذاشتن که ماشین الان میبینید به جای اینکه دور میدون بچرخن از همون بغل میان و میرن، چون خیلی مسیرشون به همین سمت خیابون قزوینه. گفتم شاید براتون جالب باشه بدونید، بدونید که این مانع وجود داشته باشه. قبل همینجوری دور میدون یه دین بریم چرخیدن یه دون بریم. حالا باید بریم داخل چیز ببینیم چه خبر. میبینید اینجا دقیقا یکی از این کوچه های همین اطرافه که پر از این مغازه های سیم و کابل و وسایل ماشینه سنگین و پر از این گاراژ ها و این باف. خیلی ساله اینجاست جلوی در وایستادن و منتظر مشتری. جلوتر هم که میریم وارد پارک رازی میشیم یا همون محله شهر نو. الان قد ترافیک موتوری یاد رو همیشه و همین شکل بوده. دوباره رسیدیم به خود خیابون قزوین. یه کوچولو هم ببرم داخل خود پارک رازی کرد. پارک خیلی بزرگه دیگه، من که خیابون قزوینی که داخلش بودیم با هم بریم داخل خود بوستان رازی ببینیم چقدر تغییر کرده. با هم همراه بشید. میدونید پارک رازی یکی از زمینایی بوده که حالا قبلا به اسم شهر نو، حالا من خیلی تخصص ندارم، عزیزان بیشتر میدونن، اونجا تخریب شده و یه زمین با چی میگن خاکی به وجود اومده که کم کم این بوستان رو زدن. اون اوایلش خب تعداد معتادینی که اینجا بود زیاد بود، ولی خب با محصور کردن این پارک و حالا گشته
نیرو انتظامی میشه گفت کاملا دیگه تو پارک اون شدت از معتادا رو هیچ وقت نمیبینی و یه پارک واقعا سرسبزی هم شده. خودتون میتونید احساس کنید که چقدر تغییر کرده. یه قسمت شده دورتر بهتون نشون میدم دریاچه داره، شهر بازی داره، بعد پنجشنبه جمعه واقعا شلوغ میشه. حالا اینجا درست ما اول بافته به قول خودم کرکسیف و تجاری این اطراف رو دیدیم، ولی پر از خونه ها و کوچه پس کوچه هاییه که بالاخره این پارک جزء جاییه که خیلی بهشون نزدیکه، به همین خاطر میان از این فضا استفاده میکنن. هم پردیس سینمایی داره، همه چی داره دیگه. تقریبا میشه گفت یه پارکیه که حس حال خوبی به آدم میده. دقیقا شهر بازی دیگه، میتونید ببینید چرخ و فلکشو دیگه. نیمکت هم همه رو به این دریاچه هست و یه جورایی یه نسیم خنکی میاد نسبت به محله که هست. هوارم که بهتون نشون دادم بسی نوجوان مردانه توفانیست. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. تا ویدیو بعدی پر انرژی، بدرود.